سلام و درود خدمت همه عزیزان. امروز با یه آموزش اومدیم از سری آموزش‌های مربوط به فیوچرز صرافی محترم کوینکس. همونطور که مشاهده میکنیم با ورود به پنل کاربریمون توی قسمت پایین میانبر کلیدای کوینکس قسمت فیوچرز رو انتخاب میکنیم. همینطور که میدونید از قسمت بالا دو گزینه لینیر کانترکت و اینورس کانترکت رو داریم که لینیر همون یعنی قراردادهای خطی، اینورس هم قراردادهای معکوس یا غیر خطی میشن که خب میدونید قراردادهای خطی فیوچرز یا هم معاملات اهرمی صرافی محترم کوینکس قراردادهایی هستن که بر مبنای جفت ارزی هستن که بر مبنای تتر قرارداد بسته میشه یا تتر یا خلاصه استیبل کوین دیگه مشابه USDC. ولی اینورس کانترکت ها که مشاهده میکنید قراردادهایی هستن که بر مبنای خود اون ارز قرارداد بسته میشه. مثلا اگه اینجا قید شده BTC USD، شما باید توی قرارداد توی قسمت asset یا سرمایه فیوچرز حتما از اون نوع ارز که توی اینجا میشه گفت بیت کوین هست داشته باشید برای بستن قرارداد. پس ببینیم قسمت لینیر. حالا توی اینجا همینطور که میدونید ما دو نوع قرارداد داریم، قرارداد بر اساس بای یا لانگ، قرارداد بر اساس سل یا شورت، که اینا توی اون دسته‌بندی هستن که شما بر اساس اون استراتژی که انتخاب میکنید و بر اساس مارکت حال حاضر بازار انتخاب میکنید که میخواید قرارداد بای یا لانگ یا خرید ببندید یا قرارداد رو بر اساس سل یا شورت یا فروش انتخاب میکنید. و در این قسمت هم مشاهده میکنید که میتونید نوع قراردادها رو بر اساس گزینه‌های مارجین مورد نظر قرارداد واسه پوزیشن مربوطه، چه به صورت کراس چه به صورت ایزوله شده، و در پایینش برای لیوریج‌های مختلف که از 3x تا 100x، حالا بنا به بسته به نوع ارز اون میتونه شاید کمتر و بیشتر، مکسش دیگه از 100x بیشتر نمیره و کفش معمولا از 3x و نوع مارجین هم همینطور که میدونید بین کراس و ایزوله است که تفاوت‌های اونم به شخصه میتونیم اینجوری در نظر بگیریم که مربوط میشه به نحوه بستن قرارداد، به گونه‌ای که توی حالت ایزوله شما تمام اون مارجینی که در اختیار دارین رو درگیر نکردین، میتونید بخشی از اون مارجین رو درگیر در قرارداد کنید، در حالی که توی معامله کراس حتی اگه بخشی از مارجین رو درگیر کرده باشید توی قرارداد، تمام مارجین به عنوان ساپورت قراردادتون برای جلوگیری از لیکویدیشن یا اون بحث نقد شوندگی در نظر گرفته میشه که خب مراحل خاص خودشو داره و مودهای خاص خودشو داره و بنا به درخواست خودتون سلیقه خودتون میتونید اینو انتخاب کنید. ببینید همونطور که میدونید توی قسمت بای یا قسمت لانگ یا خرید شما میتونید گزینه‌های مختلف لیمیت، مارکت، استاپ لیمیت و استاپ مارکت رو داشته باشید که خب بنا به درخواست‌های مختلف محدود کردن یا بازار. استاپ لیمیت که میتونه همون خودتون محدود کنید و یه استاپی برای خود معامله بذارید در نظر گرفته بشه. همینطور که میدونید کاملا مشخصه، گویای همه چیز هست گزینه ها. شما پرایس مورد نظرتو میتونی توی قسمت اوردر پرایس بزنی، اماونت اون مقداری که میتونی واسه قرارداد تعیین کنی بسته به مارجین خودت، و استاپ پرایس مبلغیه که حالا مد نظرت هست مشابه اون کاریه که میشه بعد از
توی حالت لیمیت عادی بعد از گرفتن پوزیشن حالا برای گرفتن تی پی یا استاپ لاس ازش استفاده کنید که توی استاپ پوزیشن گذاشته شده. موردهای دیگه استاپ مارکت هم همون داستان هست، با این تفاوت که توی حالت استاپ مارکت استاپ پرایس بر اساس مارکت اون لحظه بازار بسته میشه، نه اون لیمیتی که شما قطعا گذاشته بودید. به صورت پیش‌فرض با همون گزینه لیمیت کار میکنیم و همونطور که میدونید الان من در حال حاضر یه گزینه باز پوزیشن دارم، کاری به اون نداریم. توی حالت اوردرهای عادی شما میخوای اگه اوردری رو به فرض مثال در حال حاضر اوردر لیمیت بای مثلا کراس 10x بیت کوین رو باز کنید، فقط کافیه تو گزینه بای یا لانگ بزنید، این گزینه میاد، میتونید دو نات شو تیس اگین رو بزنید که دیگه دوباره نیاد، فقط این کانفرمیشن دوباره است برای اینکه میخواید این پوزیشن رو بگیرید یا نه. خب جالبی ماجرا اینجاست که شما میتونید اینو در حال حاضر انتخاب کنید و بیاد توی قسمت current order و اوردر شما رو بنا به درخواستتون طبق اون عدد بذاره. مثلا ما میتونیم عدد مورد نظر رو الان در حال حاضر روی 20,000 بذاریم، بعد حالا مارجین همین مارجین اوکی باشه، بایلانگ رو بزنیم، کانفرم کنیم و میبینیم که توی قسمت نورمال کارنت اوردر ها یه دونه اوردر برای ما ثبت کرده که فعلا اوردر خرید است و پوزیشن خرید نیست، چون طبعا قیمت هنوز به اون اندازه پایین نیومده که اون حد انتظار ما رو واسه عدد لانگ گرفته باشه. این چیزی بود که در مورد شمای کلی قراردادهای فیوچرز کوین اکس میشه گفت. توی این قسمت در بالا اون قسمتی که کندل ها رو ما داریم میتونیم از گزینه‌های مربوط به تحلیل خود اون ارز استفاده کنیم که میبینید در حال حاضر کندل ها نشان از تقریبا کف بودن بازار طبق کندل های طبق اندیکاتورهای بولینگر خود صرافی مشخص شده. حالا توی تایم فریم های مختلف که میتونیم اینجا توی قسمت ایندکس ما تایم فریم ها رو میتونیم اندیکاتورها رو تغییر بدیم، ستینگ توی قسمت ستینگش حالا کاری با این ماجرا نداریم. و توی قسمت تایم فریم ها کاملا بالا مشخصه دیگه، ویکلی داره، دیلی داره که بر اساس روزه و بر اساس ساعت یا اورلی داره و بر اساس دقیقه داره که حالا اینجا 1 دقیقه داره تا 30 دقیقه میبینید مشاهده میکنید. اینم بر اساس ساعت از 1 ساعت داره تا 12 ساعت. بر اساس روز داره که میتونید مشاهده کنید و یه شمای کلی از شرایط بازار دستتون بیاد. و اگه بخوایم برگردیم توی این حالت 3 نقطه بالا سمت راست روبروی خود نوشته جفت ارز USDT میتونیم شرایط ویژگی‌هایی از خود معاملات فیوچرز رو ببینیم که خب همینطور که مشاهده میکنید بیشترین جایی که واسه ما مهمه قسمت کلکیولیتر یا ماشین حساب فیوچرز هست که من انتخاب میکنم. خب توی این قسمت مشاهده میکنید که قسمت های مختلفی داره بنا به درخواست شما میخواید PNL یا اون درصد بر اساس درصد سودی که روی معاملات شورت یا لانگتون بستید بنا به حالا اون مارجینایی که بسته شده و اون مبلغی که باز شده و مبلغی که بسته میشه و اون امانت یا مارجینی که درگیر کردید برای پوزیشن، اینا رو میتونید کاملا قید کنید که بهتون شمای کلی رو بده. یا توی قسمت بالا تارگت پرایس میتونید بر اساس اون پوزیشن شورت یا لانگی که گرفته شده و دوباره بر اساس اون اهرمایی که خودتون مورد درخواستتون هست و اون پرایس یا مبلغی که باز کردید از معامله و مقدار بیت کوینی که درگیر کردید
و این قسمت حتی سویچ توی PNL پرسنتیج رو بزنید، بر اساس اون درصدی که دوست دارید از مبلغ باز شده حالا معامله لانگ یا شورتتون به اون سود برسید و مبلغ تارگت پرایس یا قیمت هدفتون رو براتون مشخص میکنه. سمت بالا سمت راست اگه بخوایم بریم یه گزینه‌ای هست به نام لیکوید پرایس. خب این جزء ویژگی‌هایی از کوینکس هست که به مراتب میتونیم توش این مزیت رو ببینیم که موقعی که قبل اینکه میخوایم یه اوردری رو ثبت کنیم و وارد یه پوزیشنی بشیم، بر اساس لانگ و شورت و مارجینای کراس یا ایزوله که توضیح دادم و حتی اهرم‌های مختلف، شما این شمای کلی دستتون میاد که مبالغی که وارد میکنید چه از بابت امانت حالا اون ارز در کنارش جفت ارز USDTش که باز میشه و اون مارجینی که میایید درگیر میکنید، متوجه میشید که میتونید مثلا چه عددی رو بذارید که اون حد سود یا ضرراتون در نظر گرفته بشه و مبلغ لیکویدیشن یا نقد شوندگیتون چه حد باشه که بر اساس اون بتونید اون حد ریسکتون و نوع سودتون رو حتی در نظر بگیرید برای باز کردن معامله و فرار از نقد شوندگی و از بین رفتن سرمایه توی فیوچرزتون. به فرض مثال من بخوام توی یه معامله لانگ و قسمت ایزوله مارجین انتخاب کنم، با معمولا بهتره که توصیه میشه با اهرم‌های 3 تا 8x کار کنیم برای بازاری که نوسان توش زیاده مثل بازار کریپتو. شما وقتی این عدد اوپنینگ رو باز میکنی، حالا مثلا عددی که در حال حاضر موجوده و مقداری از بیت کوینی که میخوای درگیر کنی، به فرض مثال مثلا این عدد که جزء موارد مثلا اولیه و پایین مارجین بیت کوین میتونه باشه و اون مقدار مثلا بیت کوینی که مقدار USDT که به عنوان مارجین میتونی اضافه کنی درگیرش کنی، چون توی بحث مارجین ایزوله هستیم مثلا ما میگیم $5، اینو کلکیولیت میکنه، اینو محاسبه میکنه و به این بالا به ما میگه که مثلا توی این وضعیت شما اگه $5 اضافه هم توی مارجینتون درگیر کرده باشید، لیکویدیشن پرایس شما میتونه تا 13186.18 پایین بیاد و تا این حد رو میتونه تحمل کنه که عدد بسیار خوبیه. خب حالا شما توی همین شرایط اگه همین مارجین رو نداشته باشیم و در نظر نگیریم، دوباره کلکیولیت رو بزنیم، میبینیم که خب عدد 17731 رو میبینیم. خب این نشون از اینه که هر چقدر مارجین اضافه‌ای داشته باشیم توی پورتفوی فیوچرزمون به نفعمونه برای اینکه اون وضعیت نقد شوندگی توی وضعیت بحرانی قرار نگیره. از این گزینه کلکیولیتر با ضربدر بالا میایم بیرون و این شد شمای کلی از چیزی که مربوط میشه به معاملات فیوچرز صرافی کوینکس. بنا به درخواست خودتون توی قسمت بالا سمت چپ میتونید توی معاملات خطی جفت ارزهای دیگه که دوست داشتین و حالا این ارزهایی که ترند هستن رو توی قسمت سرچ انتخاب کنید. حالا بنا به شرایط بازار الان میبینید که بازار تقریبا قرمزه و ریخته، میشه بیشتر فکر کرد و با بررسی اندیکاتورها و نمودارها به شرایط گرفتن شورت و پوزیشن های سل یا فروش صرافی منظور فکر کرد از بابت گزینه‌های فیوچرز. حالا می‌بینی مشاهده می‌کنی که الان سولانا بعد خود بیت کوین دومین گزینه است، ارز APUSDT سومین گزینه است و به مراتب حتی دوست داشته باشید میتونید این بالا سرچ کنید به فرض مثال اتریوم بر مبنای ETH، اتریوم بر مبنای USDT میتونید اینجا سرچ کنید بیاد و نامی که انتخاب میشه میتونید اینجا توی هایلایت ها به صورت بوکمارکش کنید، ستاره رو استار رو بزنید که همیشگی داشته باشیدش. این شد از شمای کلی معاملات فیوچرز. من در خدمتتون هستم، امیدوارم که مطالب مفید فایده‌تون بوده باشه. زنده باشید، خدا نگهدار.